سلام، به دنیای خیاطی ظریف خوش اومدید. امروز قراره با همدیگه رسم الگوی بالاتنه و الگوی آستین رو ببینیم. خب این الگو رو میتونید از 2 سال تا 12 سال استفاده کنید تا زمانی که برجستگی‌های باسن و سینه وجود نداشته باشه. شما میتونید از این الگوی ساده برای دوختن لباس کودک استفاده کنید. عددهایی که اینجا با رنگ سبز من نوشتم مخصوص 3 سال هستش. من اینجا از اندازه‌های کودک 3 ساله طبق جدول اندازه‌گیری استاندارد استفاده میکنم. شما هم با جستجوی ساده میتونید این اندازه ها رو به دست بیارید. البته به شرطی که کوچولوتون خیلی توپل نباشه. برای کشیدن الگو یه سری اندازه هایی رو که به دست آوردیم باید تغییرات بدیم. ببینید برای دور گردن هر عددی رو که به دست آورده بودیم تقسیم بر 5 میکنیم. اینجا 25 بود، میشه تقسیم بر 5 میشه 5. اندازه دور سینه کودک، دور باستن، دور کمر، همه این اندازه ها هم تقسیم بر 4 میشه. ما اندازه دور سینه کودک رو که 57 بود تقسیم بر 4 میکنیم و اندازه ای رو که به دست میاد 14 و 25 صدم رو مینویسیم. اندازه دور باستن 56 تقسیم بر 4 میشه 14. کارور اندازه‌ای که به دست آوردیم رو تقسیم بر 2 میکنیم. اینجا اندازه 24 بود، تقسیم بر 2 میشه 12. دقت کنید این الگو مخصوص کودکان تا 12 سال هستش. خب میریم سراغ رسم الگو. ببینید برای کشیدن الگو کافیه که شما 2 خط عمود بر هم بکشید. بعد از اینکه این 2 خط عمود بر هم رو کشیدیم 1/5 دور گردن رو که همون 5 میشد از گوشه بالا به سمت چپ علامت میزنیم به 1/5 دور گردن. از گوشه سمت راست به سمت پایین هر عددی که به دست آورده بودیم از 1/5 دور گردن رو به اضافه 1 میکنیم علامت میزنیم. اینجا میشه 6. به این شکل هلال یقه رو رسم میکنیم. میتونید از خطکش استفاده کنید، میتونید با دستتون طراحی کنید. برای رسم قد بالاتنه که اینجا 26 هستش از این نقطه به اندازه قد بالاتنه که اینجا عدد 26 بود رو میایم پایین علامت میزنیم. ببینید مسئله‌ای که هستش اینجا میشه خط کمر. به این شکل گونیا میکنیم به خط جلو و این میشه خط کمرمون. میریم روی خط سرشونه. اندازه سرشونه کودک 7 هستش. از انتهای 5 که برای گردن علامت زده بودیم میایم به اندازه 7 سانت علامت میزنیم و نقطه انتهای سرشونه رو اینجا مشخص میکنیم. بعد از این 7 سانت که علامت زدیم 2 سانت میایم پایین تا خط شیب سرشونه رو رسم بکنیم. این 2 نقطه رو به هم وصل میکنیم. این میشه شیب سرشانه. حالا از 6 سانت خط گردن تا انتهای بلندی قد بالاتنه رو نصف میکنیم. خط سینه به دست میاد. بعد باز هم نصف میکنیم. خط کارور به دست میاد. یه خط صاف از خط کارور و خط سینه ما گونیا میکنیم. حالا میریم سراغ اندازه هایی که باید روی خط سینه و خط کارور ما مشخص کنیم. گفتیم که دور سینه و دور باسن رو تقسیم بر 4 کردیم. کارور تقسیم بر 2 بود. برای کارور عدد 12 رو به دست آورده بودیم که روی خط کارور علامت میزنیم و این خط کارور رو به سرشونه وصل میکنیم. حالا روی خط سینه 1/4 دور سینه رو به اضافه 2 سانت آزادی میکنیم. اگر شومیز پیراهن بود همین 2 سانت کافیه. اگر پالتو، سویشرت یا لباسهای گرم بود عددی رو که اضافه کردیم 4 در نظر بگیرید. روی خط سینه 1/4 دور سینه رو به علاوه 2 سانت علامت میزنیم. بعد حلقه آستین رو به این شکل که میبینید با خطکش طراحی میکنیم. البته شما میتونید با دستتون هم طراحی کنید.
برای خط کمر 1/4 دور کمر رو به اضافه 2 سانت علامت میزنیم، از خط سینه و خط کمر وصل میکنیم. این میشه الگوی اولیه تا خط کمر. الگوی بالا تنه جلو رو به این شکل ما رسم کردیم. این شد الگوی بالا تنه جلوی کودک. یه مسئله دیگه ای هستش که باید بهش توجه داشته باشید. این هستش که بعضی از بچه‌ها شکم دارن. خب و به خاطر این برجستگی شکمشون لباسشون به سمت بالا میپره. برای رفع این مشکل به جلوی لباس میایم 1 تا 1.5 سانت اضافه میکنیم و به سمت پهلو صفرش میکنیم. برای بچه‌ها تا 3 سال فقط همون 1 سانت کافیه. البته در صورتی که فرد شکم داشته باشه. برای الگوی پشت از همین الگو استفاده میکنیم، منتها برای دور گردن به جای 6 سانت 2 سانت میایم پایین و هلال یقه رو طراحی میکنیم. برای کارو پشت هم نیم سانت اضافه میکنیم و حلقه آستین جدید رو طراحی میکنیم به این شکل. حالا شما میتونید با دستتون هم طراحی کنید، یه مقدار دقت میخواد. حالا از خط جلو برگه رو تا میزنیم، با کاربن و رولت الگوی پشت و رو رو روی برگه زیری پیاده میکنیم به این شکل. بعد من آخرش طراحی رو از روی اون خطایی که رولت کرده بودم پررنگ کردم و برش زدم، شد الگوی پشتم. حالا میریم سراغ آستین. برای آستین ما به چیا نیاز داریم؟ دور بازو، قد آستین، دور مچ. دور بازو و دور مچ رو تقسیم بر 2 میکنیم. یه مستطیل رسم میکنیم که عرض این مستطیل میشه دور بازو تقسیم بر 2 به اضافه 2. این 2 سانت آزادی رو حواستون باشه. یک کادر مستطیل رسم میکنیم. فضای چپ الگو رو سعی کنید که خالی باشه که لازممون میشه. بعد از سمت راست 8 سانت میایم پایین علامت میزنیم. ببینید دور مچ رو هم باید نصف اندازه دور مچ رو اندازه بزنیم، علامت میزنیم. حالا ببینید امکان داره که شما بخواید که دور مچتون رو کش بدوزید، نیازی نیستش اصلا تو پایین الگو این دور مچ رو شما علامت بزنید. خب ببینید به این شکل من طراحی کردم، اینم پایین اندازه میزنم دور مچرمو. اندازه دور مچ رو اندازه‌ش رو مشخص میکنم. میرم سراغ بالای الگوی آستین. این 8 سانت رو تقسیم بر 4 میکنم. بعد گونیا میکنم به سمت مخالفش. از این 8 سانتی که علامت زده بودم به اون گوشه یک خط مورب رسم میکنم. هر کدوم از این قسمت ها رو تقسیم بر 2 میکنم. از سمت چپی بالای 1 سانت میرم به بالا، از این سمت راستی نیم سانت میام پایین و به این شکل هلال حلقه آستین رو رسم میکنم. بعد این مچ رو هم که به این شکل وصل میکنم. حالا اگه خواستید چین بدید اصلا این کار رو نکنید، گشاد بمونه. از این خط سمت چپ تا میکنم و برش میدم. این میشه الگوی آستین کودک. اگه دوست داشتید لایک کنید، اگه فیلم های دیگه ای از من دوست دارید ببینید سابسکرایب